عزیزای دل، ما امروز میخوایم در مورد چی میخوایم بحث بکنم؟ در مورد این مشکل میخوایم بحث بکنم. یک کدام مشکل بود؟ گاهی اوقات مریضام مراجعه میکنم، میگه دکتر صاحب کلی را 5 دقیقه پیش در یک جای میمونم، 5 دقیقه بعد میگم کجا بود؟ نسخه تو هم یادم رفته، حافظه‌ام کار نمیته. یک نفر نام خدا به من میگه، خدایجا 5 دقیقه بعد میگم نام چی بود؟ یگان زن از پیشوریم تیر میشه، نمیشناسمش. پسان میگم اینه ای از من خفه شد. حافظه‌ام کار نمیته، میترسم که بیخی کل اولادایم یادم نره. پس امروز من میخوایم در مورد 2 نقطه در این سگمنت بحث داشته باشم. نقطه اولی که چرا گاهی اوقات حافظه ما خراب میشه و چه راهکارهای به خاطر بازگشت یه حالت به حالت اولش وجود داره. چطور حافظه خوب داشته باشیم، تقویت بکنیم حافظه خود. یکی موضوعات غیر علمی است که اتقوا فلان بستان، یکی موضوعات اکادمیک هست. در اینجا مستلزم بر معتبرترین ماخذ بحث میشه. خب اول عمران، آگاهی متوجه شدی که این مغز با قدرت پروردگار عزوجل چه فعالیتی نیست که بتونه نمیکنه، ولی ما تو خیلی بنده ناسپاس هستیم به اعتراف کو دوست عزیزم. یک نقطه مشخص را در مغز انسان به نام نقطه هایپوکاموس میگن. هایپوکاموس. این نقطه هایپوکاموس در قسمت های لوب فرانتال مغز موقعیت داره. هایپوکاموس ما در حدود 40 الی 55 میلیمتر طول داره، مثل یک حلقه سیواره در 2 بغل لوب فرانتال هست، در ساحه عمیق لوب فرانتال. این هایپوکاموس در بدن معمولاً 3 وظیفه اساسی را اجرا میکنه. هایپوکاموسی که وجود داره در بدن 3 وظیفه اساسی را اجرا میکنه. این 3 از وظیفه اساسی، نمبر اول میآموزیم، یاد میگیریم. 2 در حفظ حافظای خصوصا کوتاه مدت نقش اساسی را داره که یک چیز همی دقیقه میگه باید یادت بانه. 3 در سپاشل نویگیشن رول اساسی را بازی میکنه. به این مفهوم که تو به طرف سال در یک منطقه میری، میفهمی که در کوچه رب بری، باز راست بری، باز خانه قدوس میای، باز خانه قدوس برای اون بغل تشناب است، پس داخل بری، کلش اینجا دیتا ثبت است. همین جی پی اس هایی که فعلا در موتورها کار میته، این سیستم 1/1000 از این کلا است. پروردگار پاکی دیگه رقم جور کرده. خب این هایپوکاموس این فعالیت ها را میکنه که هم در قدرت یادگیری رول داره، هم در حافظه نقش اساسی را داره و هم در ردیابی و موقعیت و جی پی اس تا فعال میسازه. خلاصه بله، جی پی اس خدایی که بسیار مدرن هست نسبت به جی پی اس هایی که به شکل تکنولوژی جور شده. خب در مورد این منطقه مغزی که در قسمت عمیق لوب فرانتال و در هر نیمکره یک دانه موقعیت داره، یک نقطه خوب وجود داره، یک نقطه خراب. شکیب عمر، یک نقطه خوب، یک نقطه خراب. نقطه بدی که دیگه هست که هر قدر که عمر ما پیش میره، مغز ما اتروفی میکنه و وقتی که مغز اتروفی کرد، در حقیقت همین ناحیه هایپوکاموس هم اتروفی میکنه، خرد میسازه خدا. این که خرد شد کلاس ای کار نمیده. مغز یک آدم 80 ساله تا مغز یک آدم 40 ساله فرق داره. فیزیولوژی نرمال است، رقم غیر قابل مثلا انکار هست این موضوع. 2 کمبود اکسیژن این منطقه را خراب میسازه. پس کسایی که به اساس هر علت میزان اکسیژن در مغزشون کم هست، هایپوکاموسشون سریعتر اتروفی میکنه و درست کار کردن نمیتونه. کار کرد نه یاد میگیری، نه چیزی یاد داشته تا پس بیان میتونی
و نه در مورد تثبیت موقعیت ها کلیت کار میده. 3. هرگاهی که پیش یک فرد زنک کم بود، هرگاهی که پیش یک فرد ویتامین دی کم بود، هرگاهی که پیش یک فرد ویتامین B1 کم بود، هرگاهی که پیش یک فرد ویتامین E کم بود. این سبب میشه تا این منطقه مغز که در حد و نیم کره موقعیت دارد درست کار نکنه. پس افراد اشخاصی که کمبود ویتامین B1، ویتامین D، ویتامین E و زنک می داشته باشن، حافظه‌شان ضعیف، یادگیریشان ضعیف و در پلی از او در ردیابی موقعیت هایی که سابق آمدن مشکل می داشته باشن. کسایی که چاق هست، کسایی که فعالیت فیزیکی نمی داشته باشه، اونایی که استرس می داشته باشه، اونایی که سیگرت استفاده میکنه، چانس تأسس کوچک شدن این منطقه اساسی مغز پیشان بلند است. این نقاط بد بود. این حال کسایی که به طور مثال کمک سنشون به 50 و 60 رسیده و او میگن حال هیپوکاموس در مثلا قسمت‌های دیپ پارت لوب فرانتال مغز ما که هست، دکتر قیس گفته که اتروفی میکنه، این استاد ما را نشه که مرض دمنشیا و آلزایمر بگیره. فراموشی پیشرونده که فرد قابلیت شناخت مغزش کاملا تنقیص پیدا میکنه. این نقاط منفی بود، نقاط بد بود، مایوس کننده بود. بگذار که بشارت بتون، مژده بتون، چیزای خوب بیان کنم. منفی ها رو خواهم میگم. نقطه بسیار خوبی که در این موضوع هست، یگانه پارت و بخش مغز که قابلیت کامل ترمیم دوباره را داره این منطقه است. یعنی امکان داره که دوباره نیوروژنس صورت بگیره و حجرات و نسج عصبی در این ساحه سر خود ترمیم کنه. با کدام شیوه؟ حافظه‌تان خوبش نگاه کنین، هیپوکاموس‌تان خوبش نگاه کنین، خوب یاد بگیرین، خوب بیان کنین و در یک منطقه چپ و راستش پدر جی پی اس رو بیادر پیدا بکنین. چه رقم؟ عمرت خو ما اصلاح نمیتونیم بیادر. 70 ساله که هستی. اما یک حدیث شریف هم هست که تمام امراض قابل اصلاح به استثنای پیری. یاد دکتر سب قریب گفته بودم، اما آوازخوان ما بخیر که میگفت جوانی هم بهاری بود و بگذشت. البته خواندن اکبر آمده بود. چی بود نام از این آوازخوان؟ استاد آرمان. هیپوکاموس چه کار نمیته؟ ویتامین دی کار داری، زنک کار داری، ویتامین بی یک کار داری، هیپوکاموس کار نمیته بچه. خب استاد آرمان سلام برش. خب جوانی که گذشت میگذره. دکتر قیس هم یک 10 سال بعد کلگکش که لرزید، طبیعی است که مثلا هیپوکاموس ما اتروفی میکنه. او رو تغییر نمیتونه کس داده. ورزش کو، استرس تا کنترل کو، کورتیزول تا کم کو، خود راحت بساز. ایروبیک اکسرسایز یا فعالیت های فیزیکی 30 دقیقه و 40 دقیقه در روز داشته باش که عرق بکنی. زنک بگی، ویتامین B1 بگی، ویتامین E بگی، ویتامین D بگی، چه به شکل خوراکی چه زرقی. در ضمن از این موضوعات از سیگرت خود فاصله بده. مغزت مصروف و فعالیت های نگاه کو که مغزت تازه نگاه کنه. فیلم های قدیمی ببین، عکس های سابقه خودتو ببوی تسهیل کو که تازه بسازه که طفل بودی جوان شدی. جایایی که 10 سال پیش از اونجا خاطره دادی و داشتی اونجا مراجعه بکن. کتاب بخوان، در بیل زدن و باغ و گل و گلبته خود مصروف نگاه کو، آهنگای قدیمی را بشنو و در پلی از او در ضمن از این موضوعات کسایی که جوان است باید در کیتو دایت خود پرتن. کیتو دایت بهترین تیل و بهترین مواد سوخت بر مغز کیتو دایت است. رژیم غذایی که بیشتر تمرکزش برای کیتون ها باشه. چه رقم؟ در شحم کمک زیاد است، پروتئین به اندازه کافی، قند به اندازه ادنا. یعنی بیشتر باید گوشت سفید، بیشتر باید خسته‌باب، پسته‌باب، بادام، روغن نباتی، ترکاری میوه استفاده شود. و از چیزی که کربوهیدرات ریچ فود است فاصله بدی. خودم فاصله بدی. شکر خودش قبر حافظه را میکنه. از اینا خدا باید فاصله بدی. نقطه دیگه که بسیار زیاد مهم هست و اینجا میتونه موضوعات اسلامی با موضوعات طبی یک ربط علمی داشته باشه، ثابت شده که کسایی که در 7 روز 2 روز روزه می داشته باشن اینا حافظه خوبتر دارن نسبت به کسایی که هر روز زده میرن، خورده میرن.
یا ای که حالت را به نام intermittent fasting میگه، روزه متقطع. کوشش که از صبح تا 11 بجه چیز نگیری، 11 بجه یک غذای منظمه که به شکل کیتو باشه، کیتو دایت، این استعمال کو، باز یک 8 ساعت با خوردن خود فاصله بده. این سبب میشه که انرژی را گرفتی پس بدنت مصرف کنه، استور هم نشه، ذخیره هم نشه و در پهلوی از او حالت انفلاماتوری در بدنت خاموش شوه. هم در کم کاهش وزنت رول داره، هم دیابت پیشگیری میکنه و هم در پهلوی از او در تقویت حافظه نقش اساسی داره. امیدوار هستم که همه ما شما حافظه خوب، بجا، مثمر و مملو از محتوا داشته باشیم. یگان حافظه داره در گپای بد. یک گپ خراب 10 سال پیش گفتی شد در کلیش میمونه او گنگز پس کی را گمش کن، چیزای خوبه در ذهنت با. میبینی که بیادر قند یک 15 کلمه خوب که گفتی هیچ یادش نیست. هر از پوچت مکم میگیره که من اینی تا گفتی خوب کردم که گفتم. بنابراین حافظه پر محتوا، مفید، سودمند و مؤثر به جامعه. اما دعا را همیشه همین مشروع میکنیم که ربی زدنی علما، ربی زدنی علما. تا در بعد الله حافظ. ولی سابسکرایب کردن از این چینل، شریک سازی ویدیو و در پلی از او کامنت ها و سوالات فراموش نشه. تا در بعد خداحافظ. امروز در جریان آمدن به اینجا بعد از اینکه نماز جمعه تیر شد، موبایلم وصل بود بلوتوثش کردم، تایپ موتر یک آهنگ بسیار سابق پلی شد و این مستقیم مرا به خاطرات فاکولته برد. دوستای کالج در امریکا و جرمنی و فرانسه و ایجایات تشریف دارن، رفیقایم صنفه متخصص و دیزی مملکت بود. کم جگرخون شدم، کم خوش. از هر منطقه کابل و کوچه و پس کوچه که از دوستام خاطره داشتم. هر جایی که هستین تبتان شاد باشه. همین خواندنه که چی بود؟ خواندنه که شفیق مرید بود که وقتی رفتی از بر من در فراقت سوختم. دوستای عزیزی که از پیش ما رفتین، ما در فراق کلت سوختیم یادتان باشه. ما چون ما یادتان هستم نیستم، ولی ما در فراقتان در گرفتیم، در عزیزای دلم. ولی هر جای که هستین تبتان شاد باشه. شفیق مرید یکی از جوانای با استعداد بود. هر جای که هست گفتی از اون مردمایی که موت شده بود بیرقش بالا باشه. خب